افزایش نزدیک به 40% واردات محصولات نفتی به تاجیکستان. بررسی افزایش بورسیه‌ها برای دانشجویان تاجیک در ترکیه. بازداشت 5 شهروند تاجیکستان در قزان. هیئت‌های روسیه، ترکیه، اوکراین و سازمان ملل متحد در استانبول گفتگو می‌کنند. تاجیکستان از اول سال جاری واردات محصولات نفتی را 38.8% افزایش داده است. اطلاع داده است خبرگزاری اوستا در استناد به خدمات گمرکی کشور. طبق اطلاع منبع در 5 ماه سال روان به تاجیکستان بیش از 289.8 هزار تن محصولات نفتی با مبلغ عمومی بیش از 231.2 میلیون دلار وارد شده است. گفته شده است که واردات محصولات نفتی نسبت به همین دوره سال گذشته 38.8% افزایش یافته است. همزمان طبق معلومات وزارت انرژتیکا و ذخیره‌های آبی کشور در این دوره در جمهوری همگی 10.3 هزار تن محصولات نفتی طبق معلومات آماری در دوام 5 ماه سال روان در حدود جمهوری با مبلغ بیش از 3.3 میلیارد تومان محصولات نفتی فروخته شده است. یادرس می‌شویم که تاجیکستان محصولات نفتی را اساساً به سبب کم استحصال کردنش در داخل کشور بیشتر از کشورهای خارج وارد کرده می‌شود، چون پیشتر روسیه تامین کننده اصلی محصولات نفتی تاجیکستان باقی می‌ماند. در پایتخت ترکیه مسئله زیاد نمودن بورسیه‌ها برای دانشجویان تاجیک در دانشگاه تجارتی استانبول بررسی شده است. بنا به اطلاع دفتر مطبوعات وزارت امور خارجه تاجیکستان، این مسئله ضمن دیدار و ملاقات مراد سعیدزاده، کنسول گنرالی تاجیکستان در شهر استانبول با پروفسور دکتر یوجل اوغورلو، رکتور دانشگاه تجارتی استانبول مطرح شده است. طبق اطلاع منبع در صحبت موضوعهای گسترش همکاری تاجیکستان و ترکیه در ساحه‌های علم و معارف، شرایط‌های تحصیلی دانشجویان تاجیکستانی، تقویت روابط بین مکتب‌های عالی دو کشور مورد بررسی قرار گرفتند. یادرس می‌شویم که قبلا کنسول گنرالی تاجیکستان در شهر استانبول مراد سعیدزاده با رکتور دانشگاه استانبول پروفسور دکتر محمود اک ملاقات کرده بود. از جمله مبادله اکادمیکی برای آماده نمودن متخصصان در ساحه‌های مختلف، امکان زیاد نمودن بورسیه‌ها و بهتر نمودن شرایط تحصیل دانشجویان تاجیکستانی در دانشگاه مذکور ضرور شمرده شدند. در شهر قزان روسیه 5 زاده سینه‌شان از 28 تا 56 ساله تاجیکستان برای قلابی و طعمه‌جویی بازداشت شدند. خبر می‌دهد خدمات مطبوعاتی وزارت کارهای داخلی روسیه در تاتارستان. طوری که نشریه بیزنس آنلاین می‌نویسد، این گروه اتنیکی مدتی چندین سال از هموطنان خود برای کار گویا در قلمرو آنها و حمایت کرشه پول طلب می‌کردند. گفته می‌شود بازداشت شدگان پدر و پسر خالمراد و لقمان جان میرزایف و فرخ جان سلطان و سلطان جان سلطانوف میباشند. طبق فرضیه مقامات تفتیشاتی به این گروه علیشیر مولانوف، مؤسس جمعیتی دارای مسئولیتش محدود ساتورن سرویس، راهبری می‌کرده است. به اطلاع منبع 5 نفر بازداشت شدگان را روز 10 ایون در سود ناحیه وخیتف به حبس گرفتند. این زمان کارمندان مقامات حفظ حقوق همه جانبه فعالیت گروه را سنجیده ایستادند. انتظار می‌رود نمایندگان روسیه، اوکراین، ترکیه و سازمان ملل متحد هفته آینده در شهر استانبول گفتگو کنند. نشریه ترکی ملیت با استناد به منبع‌های خود نوشته است که در این گفتگو مسئله صادرات گندم از اوکراین بررسی خواهد شد. هیئت گروه‌های گفتگو کننده در حال حاضر معلوم نیست. نشریه نوشته است که احتمال دارد در آن پرزیدنت ترکیه رجب اردوغان و دبیر کل سازمان ملل متحد آنتونیو گوترش اشتراک کنند. سخنگوی کرمل دمیتری پسکوف تصدیق کرده است که با ترکیه در رابطه با صادرات گندم از اوکراین در تماس هستند و گفتگوها نیز در این باره توسط وزارت دفاع روسیه صورت خواهد گرفت. در خدمات مطبوعاتی سازمان ملل متحد دقیق نگفتند گفتگو کدام را صورت می‌گیرد. جانب اوکراین نیز این خبر را شرح نداده است. اوکراین چهارمین کشور صادرکننده غله در جهان است و سال 2021 قریب 45 میلیون تن غله و دانگی فروخته است. آن امروز به دلیل بسته بودن بندرهایش نمی‌تواند 22 میلیون تن گندم خود را صادر کند. این بود شرح خبرها تا این دم. خیر با ما باشید.